مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز، نوید محبی، دبیر سابق سیاست‌گذاری نفتی و یکی از تحلیلگران مدیای فارسی وزارت امور خارجه امریکا در کابینه ترامپ بوده. در این قسمت از برنامه وضعیت قرمز با خیلی از مسائل از جمله در مورد موضعش و نگاهش نسبت به مسیح علی‌نژاد گفتگو خواهم کرد. نوید، در ماها و سالهای گذشته که چند تا توییت زدی که واکنش هایی نسبت به مسیح علی نژاد داشتی. اولین توییتی که زدی که خیلی هم بحث برانگیز شد و بیش از فکر کنم 300 خورده 400 هزار تا دقیق اگه بخوام بگم ویو گرفت و 503 هزار بار ریتوییت شد، نوشتی که تا تو باشی که دیگر قلدری و فحاشی و دهندریدگی و تهدید و دروغگویی نکنی، کوچکترین جفتک پراکنی مساوی است با آبروریزی جهانی برای تو و افشای تمام فلان و مدیونی، اگر که میدونی که چقدر ارتباط داریم و چقدر بلدیم و از زمان حرف و از ما حرف شنوی دارند. به رسانه ها دروغ گفتید، نقل قول های انگلیسی دروغ دادین و حالا مشخص شد که جنس خراب خودت بودی، برو خودت رو اصلاح کن، آدم باش. خب این تهدید از چه چیزی میاد؟ چرا همچه تهدیدی رو کردی و تا کی میخوای چیزی نگی؟ ببینید، من حق فعالیت سیاسی و کنشگری در زمینه مسائل اجتماعی رو برای همه به رسمیت میشناسم، چه چپ باشن چه راست باشن، برای خانم علی‌نژاد و برای دیگران. اون چه که در منشور اتفاق افتاد یک برنامه از قبل برنامه‌ریزی شده بود و به نوعی افراد میخواستن جایگاه سیاسی خودشون رو در عرصه سیاسی ایران تثبیت بکنن. ما مواجه بودیم با افرادی که دارای هیچ گونه مشروعیت و پایگاه اجتماعی در داخل کشور نبودند، کما اینکه نظرسنجی نویسنده اون منشور هم که آقای ملکی بودن به درستی اشاره میکنن که خانم علی‌نژاد 2% هم در جامعه ایران طرفدار ندارند و آقای اسماعیلیون هم به همین ترتیب و بقیه که اصلا فکر کنم در حد 1% 0% بودن. خب چطور این افراد میان بیانیه رو تهیه میکنند، منشوری رو مینویسند که درباره بسیاری از جوانب مربوط به ایران تصمیم گیری میکنند در حالی که هیچ گونه نمایندگی و پایگاه اجتماعی در داخل کشور ندارند؟ چه کسی و با چه پروسه‌ای این افراد رو انتخاب کرده که بیان در به اصطلاح نمایندگان اپوزیسیون ایران باشن؟ با وجود اینکه به کرات گفته میشد که این گروه قرار نیستش که به اصطلاح نماینده جامعه مثلا ایران باشه و یا مطرح میشد که ما قصد رهبری و یا قصد به اصطلاح تصمیم گیری برای مردم ایران رو نداریم، ولی تمام اون ساختاری که به وجود آورده بودن از جمله تصمیم گیری برای مردم ایران در قالب اون منشوری که نوشته شده بود و از واژه ائتلاف که استفاده می کردن و مسئله سازماندهی که بیشتر از طرف آقای اسماعیلی مطرح می شد و از همه مهمتر شاید عموم افراد این رو ندیده باشند، از قبل از اینکه این منشور تشکیل بشه اینها زیر کمیته هاش رو مشخص کرده بودند و اسامی افراد رو مشخص کرده بودند. من به شخصه اون اسامی و به اون شکلی که به صلاح اون رو طراحی کرده بودن رو در یک کاغذ دیدم که به صورت یک دایره ای بوده و به صلاح اسم افراد رو نوشته بودند رو اینها. و چند هفته قبل از اینکه منشور اعلام بشه شاهزاده رضا پهلوی تاکید داشتش که این یک اتوبوس مجانی هست و این یک ائتلاف سیاسی نیست، این یک همبستگی حداقلیه که خیلی از سلبریتی‌ها داخل این گروه هستند و که بتونن صدای مردم ایران رو انعکاس بدن و چه بهتر که افراد بیشتری بیان و این صدا رو انعکاس بدن، چون واقعیتش اینه که
خب کی این 4 نفر رو انتخاب کرده؟ همه مردم ایران که اینا رو قبول ندارن و پایگاه اجتماعی این افراد هم تقریبا مساوی با صفر هستش. منتهای مراتب در خلال این منشور مشخص میشه که اینها به هرگز و به هرگز علارغم صحبت‌هایی که پیشتر مطرح شده بود قصد نداشتن هیچ کس رو اضافه بکنن. خب یه لحظه به منشور میرسم نوید، الان چند تا سوال داخل گفتاد بپرسم قبل از که سوالاری که برام به وجود اومده بپرسم. در مسیح علی نجات رو آیا حامی مسیح علی نجات هستی و مسیح علی نجات رو نماینده زنان ایران میدونی؟ چون در روزها و هفته های گذشته تعداد اومدن اسکرین شات هایی از توییتر تو آوردن بالا که نمیدونم حامی مسیح علی نجات بودی، حمایت کردی از مسیح علی نجات، آیا تو حامی مسیح علی نجات هستی و نمیدونم دبیر سیاست گذاری نفتی بودی و جان؟ من یه سوال شما شدم. من خانم مسیح علی نجات به عنوان مثلا کنشگر یک کمپینر در زمینه مسائل زنان میشناسم. من ایشون رو به عنوان رهبر سیاسی طبیعتا هرگز قبول ندارم، ولی به عنوان یک کنشگر حقوق زنان که داره کار میکنه و یا یک فرد کمپینر اگه کار خوب بکنه که به نظر من زیاد کار خوب داشته که پیش از این حمایت کردم، آره، ولی به عنوان رهبر سیاسی نه. حالا ما اینجور نگاه میکنن که یا باید او رو به طور کامل از هستی ساقط بکنیم یا اینکه او رو به طور کامل بپذیریم. من خیلی خطم خیلی مشخصه، او رو به عنوان یک روزنامه‌نگار فعال حقوق زنان قبول دارم، ولی به عنوان رهبر سیاسی قبول ندارم. مسیح علی نژاد نه هیچ گونه پایگاه اجتماعی داره و نه به اصطلاح سواد و آگاهی به اصطلاح رهبری در زمینه مسائل سیاسی ایران رو داره و نه من اون اعتماد لازم رو به این افراد دارم که اونها رو به اصطلاح رهبر بدونم. به خاطر اینکه من هیچ وقت یادم نمیره اون زمانی که به اصطلاح می اومدن توی صدای آمریکا اون حرفا رو می‌زدن و اینها، چقدر ما خونه دل می‌خوردیم. من نمیتونم اعتماد بکنم، ولی از اینکه مسیح برگشته از اون نظرات سابقش شکی درش نیست، ولی برای رهبر سیاسی من ویژگی‌هایی که برای اون رهبر میدونم خیلی به اصطلاح سطحش بالاتره تا اینکه یک فردی مثل اون رو بتونم بپذیرم. و این مسئله صدق میکنه در مورد آقای اسماعیلیون هم همچنین، یعنی به عنوان یک فرد دادخواه او رو قبول دارم، بهش احترام میذارم، کاری خوبی که انجام بدن ازشون حمایت میکنم، ولی به عنوان رهبر سیاسی به هیچ عنوان قبول ندارم. من اصلا یادم نمیاد یه بار مسیح علی نژاد مثلا اومده راجع به مسئله ژئوپلیتیک ایران نظر داده باشه، راجع به مسئله مرز نظر داده باشه، راجع به مسئله وفاق اجتماعی در ایران نظر داده باشه، همش راجع به مسئله حقوق بشر و زنان و اینها. آخه اینجوری که نمیشه کشورداری کرد. اگه شما خودتون رو به عنوان یک رهبر سیاسی جا میزنین، همون تلاشی که در مسئله منشور انجام شد علی‌رغم اینکه میگفتن که نه ما قصد رهبری و اینها نداریم، هیچ یک از این ویژگی‌های رهبری رو به نمایش نذاشتین. و از همه مهمتر این که حق همه افراد برای اینکه خودشون رو در معرض قضاوت مردم ایران قرار بدن باید به رسمیت شناخته بشه، ولی شما هیچ نوع بقول آمریکایی ها این حس انتایتلمنت نباید داشته باشید که فکر کنید که مردم ایران باید منو بپذیرن مثلا من چون فعالیت زیاد میکنم. خب یه لازم من یه کامنتی هم بدم، این نفسی بکشه که توپ به من پاس بده نوید، یکم هم بذار من حرف بزنم. مدام داری آره انقدر خوش زبون و خوش صحبت هستی که مدام همینجوری داری صحبت میکنی و اینجور چیزا. نیا کن در مورد به فعالیت های مسیح علی نجات که داری میگی، اتفاقا به باور من هم مسیح علی نجات رو نباید حذفش کرد، مسیح علی نجات رو باید حلش کرد. افرادی مثل مسیح علی نژاد، افرادی مثل سید علی خامنه ای، افرادی مثل نمیدونم روح الله خمینی، اینها باید به هر حال در تاریخ بمونن برای آیندگان که آیندگان بدانند که کسانی بودند که از خون جوانان وطن کسب شهرت کردن، پول درآوردند. آیندگان باید بدانند کسانی افراد مذهبی در رأس امور مملکت داری بودند که 4 دهه مملکت رو به چه شکلی مدیریت کردند، به کجا رسوندند، چقدر از جوانان وطن رو
به قتل رسوندن. اینها باید حل بشن، اینا نباید حذف بشن. در مورد حامد اسماعیلیون ها، در مورد کارهای خوب مسیح علی نژاد، خب به هر حال یه سری صحبت ها هم هست در مورد همون کارهای خوبی و کمپین داری که داری میگی و اینها. بله کمپین داره، اما اون کمپین ها هم خب به واسطه پول ها و فاند هایی که گرفته و پول هایی که به افرادی که داخل ایران داده که واسش فیلم بگیرن فلان کنن. بر ندارم واقعا اگه کسی پولی کار بکنه، اگه کسی، من نظر شخص منه، حالا میتونی مخالف باشی، اگه کسی خوب کار میکنه بهش پول هم بدیم کار کنه. من هم با فاند و پول و اینا مشکلی ندارم، به هر حال واسه کار کردن نیاز به پول هست. اما این که بیای نمیدونم بنا به چیزها و نوشته هایی که منتشر شده و یکی مورد برای خود من در سالیان گذشته ارسال شد که در رسانه‌ای که کار میکردم سردبیر و مدیر مسئول رسانه رضایت ندادن که منتشر بشه و نخواستند که منتشر بشه. مسیح علی نژاد به تعدادی پول داده بود که برن روسریشون رو داخل خیابون‌های خلوت در بیارن و بعد نمیدونم فرد رو بازداشت کرده بودن و دیگه بعد جوابش رو نداده بود. اینجور چیزها بوده دیگه، به هر حال پولها رو در این راستا خرج کرده نه در راستا. فقط دو تا نکته رو تویتی که مخصوصا اول خوندین انجام. اتفاقا الان میخواستم سراغ همین توییت بیام. قبل از که سراغ توییت بیام دو تا سوال ازت بکنم. در ابتدای صحبتات گفتی که منشور برنامه از قبل تعیین شده بود، کی این برنامه رو تعیین کرده بود، چه کسی؟ چون یکم گنگ صحبت کردن هم درست نیست دیگه. یعنی چی از پیش تعیین شده بود توی این منشور؟ ببینید طبیعتا خب این ایده منشور از طرف شاهزاده نبود و یکی از کسانی که خیلی پیگیر بود اتفاقا راجع به همین مسئله منشور خود خانم علی نژاد بود و من خاطرم هستش که یک سفری که من داشتم همراه خانم علی نژاد و همسرشون و یک نفر دو نفر دیگه به لیتوانیا، اونا از همون زمان هم پیگیر این مسائل به اصطلاح اتحاد و همبستگی و اینجور چیزا بودن. اتحاد خب خیلی کلمه قشنگیه، ولی هر گونه همبستگی و اتحادی یک ضوابط اخلاقی داره، یا به قول خارجی ها کد آف کانداکت داره و باید به صورت اصولی پیش بره. یعنی نباید مثلا به یک کسی بیاد مثل من رو معرفی که به عنوان مخالف اتحاد و همبستگی، نه اینطور نیست. اما در رابطه با مسئله توییت، وقتی که این همبستگی فرو پاشید که دلیل عمدهش هم این بوده که اونا نمیخواستن به هیچ عنوان کسی رو اضافه بکنند، علارغم این که شاهزاده رضا پهلوی دو هفته قبل از اینکه اون برنامه تشکیل بشه، برنامه جورج‌تاون، تأکید کرده بودن که این یک اتوبوس مجانیه، دیگران هم باید بیان، این یک ائتلاف نیست، این یک همبستگی که در واقع صدای مردم بیشتر شنیده بشه. یعنی سلبریتی بیان داخل، خب سلبریتی ها طبیعتا فالوور رو دنبال کننده و اینا هم دارن. مثلا فکر کنید که ما میخواییم برای نجات یک زندانی سیاسی تلاش بکنیم که مثلا اعدام شده، خب این اگه این صدا از چند طرف شنیده بشه خب این بیشتر دیده میشه، ولی خب اینا بیشتر ایدهشون روی یک کار سازماندهی شده و شبیه یک کار حزبی بود و نه یک همبستگی صرف، و به هیچ عنوان هم موافق اضافه کردن افراد جدید نبودند. و خاطرم هستش که وقتی اون اعتراضای اولیه‌ای که شده بود، خیلی از آدماشون فرستاده بودن بیرون با القاب و عناوین فاشیست و نمیدونم افراطی و اینها، اومدن تأخیر کردن. حتی من دو سه نفر آدم‌هایی که دوربر اونها بودن، من باشون ارتباط داشتم، صحبت میکردم، حالا نه فقط در نجات و بقیه، میگفتن که ما داریم مستقیم به شاهزاده مشاوره میدیم، خیلی مشاوره خوب میدیم و شما به صلاح افراطی ها و نمیدونم به قول خودشون فاشیست ها و اینا واقعا متخصص هستن در شیطان سازی و از حزب توده ایران یاد گرفتن. و آیا واقعا مشاوره میدادن به شاهزاده؟ ببین بحث مشاوره نیست، ولی خب من احساس میکنم که منم که مشاور شاهزاده نیستم، ولی خب جلساتی بوده که صحبت کردن. بله نه صحبت کردن، خب شاهزاده با هر کسی میشینه صحبت میکنه، با افراد مختلف، با گروه های مختلف. برنامه این بوده که در واقع اطرافیان شاهزاده رو ازش دور بکنند و شاهزاده هم آدم بسیار پرمهر نسبت به هموطنانش، بسیار اثرگذشتگی داره، به هیچ عنوان
این دیگه اون ذوق و شوق من معروف بشم و رهبر بشم و نمیتونم موقعیت خودم رو اثبات بکنم و ما 5 نفر بیایم اعلام بکنیم جایگاه من به عنوان رهبری در ایران تثبیت میشه و اینا، نشاسته هیچ کنم از اینا رو نداره. همیشه هم نسبت به هموطنانش هم یک نگاه بسیار دلسوزانه داشته. اون آدمی به صلاح نیستش که بیاد برای چیزهای خیلی کوچیک و یا پیش با افتاده چک و چونه بزنه. در حد شاهزاده نیست، در حد اون جایگاهی که برای خودش تعریف کرده نیست. و میتونم بگم که اونها میخواستن که اطرافیان شاهزاده ازشون دور بشن و به طور مرتب هم توسط یه سری آدمای واقعا لومپن و اینا هم میومدن مینوشتن که بله اضافه کردن آدمهای جدید شکست خورد، او داره مشاوره های خوب میگیره و نمیدونم فلان و اینها. من می‌خواستم برگردم به توییت یه لحظه وایس لابلای صحبت‌های من می‌پری، منم هی سوالام داره زیاد و زیادتر میشه از اینجا به بعد. من هر وقت صحبت می‌کنم جان، هنوز به سوال اول جواب ندادم. آره دقیقاً، هنوز به سوال اولام جواب ندادی. نگاه کن یه کاری میکنیم، از اون مصاحبه شونده هایی هستی که وزهی هی میپری تو صحبت من، توپو میگیری و دریپ میزنی و اینا. از اینجا بعد هر وقت صحبت میکنم صدای شما رو میبندم که خیالم راحت باشه صداتو نمیشنوم، سوالمو بتونم کامل ازت بپرسم، بعد صدات رو باز میکنم. نگاه کن دو تا مورد رو واسم لطفاً اولش قبلش اینو بگم، سر بحث صحبت کردن با شاهزاده، خب روزانه با خیلی ها مشاوره میکنه، با خیلی ها صحبت میکنه، با خیلی ها قاعدتاً جلساتی می داره، با افراد در حوزه‌های مختلف، در حوزه سیاست، در حوزه نمیدونم محیط زیست، در حوزه هنر، روزنامه‌نگاری، نمیدونم فلان بیسار، اینا جلسات میذاره که بتونه راهکارهای آدم‌ها رو ببینه، با نظرات آدم‌های گوناگون آشنا بشه. این به معنی مشاوره دادن نمیتونه باشه. اونهایی که این چیزها رو مشاوره تعریف کردن و قلمداد کردن بدون تردید ندارم صداتو الان ندارم نوید، الان هرچی هم داد بزنی صداتو ندارم، هر وقت بهت گفتم میتونی اون موقع بگواره نمیذاره حرف بزنم. در مورد اطرافیان شاهزاده که هدف علینژاد و اینها این بوده که اطرافیان شاهزاده رو دور کنن، من هیچ کدوم از اطرافیان شاهزاده رفیقم، پسر خالم یا حتی دوست صمیمیم یا نمیدونم اینا نیستن، ولی به باور من اطرافیان شاهزاده کسانی که الان هستن افراد هوشیار و آگاهی هستند، برای امیرحسین اعتمادی شدیداً احترام قائل هستن، به باور من یکی از نخبه های هست که میتونه در حال حاضر کمک خیلی شایانی داشته باشه، واسش احترام قائلم. یک بارم بیشتر تو زندگیم نیم ساعت بیشتر ندیدمش، اگه یک ساعت میشد احتمالاً هم دیگه درخوری به اون به وجود اومد، یعنی می اومد، یعنی که اصلا هم چی نیست که مثلا رفیق باشم فلان اینا، ولی شدیداً یه آدم قابل احترام و به باور من آدم حسابی و به باور من نخبه است در حوزه‌ای که داره کار میکنه. الان اول نگاه کن در مورد اون آماری که عمار ملکی در مؤسسه گمان داره میده و اینا، اومدی گفتی بر اساس اگر بخوایم اون آمار رو حساب بکنیم و بگیم بر اساس اون آمار، خب آمار دیگری هم داده که چرنده دیگه. آیا آمارهایی که عمار ملکی میده رو میتونی بپذیری یا نه؟ خیلی کوتاه بهم بگو که برام سراغ سال اصلی. ببین خب من طبیعتاً به این چیزا به دیده تردید نگاه میکنم، ولی من اون یه چیز خیلی حداقلی در نظر گرفتم چون خودش تو مسئله درگیر بود. خب آمارای دیگه هم وجود داره، ولی من بگم اون آمار رو بگم میگه نه اونا علکیه. من میگم خب شما که با هم رفیقی با هم منشور نوشتید و اینا، طبق همون آمار همون شخص شما در ایران هیچی نیستید. یعنی شاید مسیح علی نژاد نمیدونم چند میلیون فالوور داشته باشه، کما اینکه آقای شان هنیتی هم توی فاکس نیوز یا آقای تاکر کارسون هم میلیون ها میلیون بیننده داره، ولی به این معنی نیستش که مردم اینو مملکت رو میان دست اینا میسپارن. نه خب مینا خلیفه و دیگرانی هم هستن که میلیون ها فالوور دارن. نگار رو باید مشخص کرد و شناخت، چون من دیدم کسی که فلانی کلی فالوور داره، مگه فالوور شده خانم سلنا گومز هم 80 میلیون فالوور داره که خب که چی؟ من دلم میخواد به اون سوال اولتون جواب بدم که هنوز جواب ندادم. اگر جواب بدی که ممنونت میشم. بعد در لابلای جوابت این بحث قلدری و فحاشی و دهن دریدگی و تهدید و دروغگوییش هم روشن بکنی، ممنونت میشم. بله. چقدر سخت آدم از کجا شروع کنه. ببین حالا منشور فکر کنی که به هر دلیلی به هم خورد، خب که میگم صبح از این اختلافات پایه‌ای که وجود داشت که منشور باید در حد همبستگی باقی بمونه، کار حزبی و سازمانی و ائتلافی و اینا در کار نیست، خب این باید یک مسئله اتوبوس مجانی باشه و دیگران هم بیان و کارهای حداقلی انجام بشه که همه روش موافقت
هستن. این یک بخش ماجرا بود. بخش دیگه ماجرا مسائل شخصیتی برخی از این آدم ها بود که توهین میکردن، فحاشی میکردن، کارهای زشت انجام میدادن که برخلاف قواعد حالا چی میگن ضوابط اخلاقی یا کور آف کانداکت بود. مثلا یکی از کارهایی که تیم خانم علی نژاد انجام داده اینه که شاهزاده به اروپا دعوت میشن. قبل از اون جریان مسیح علی نژاد تاکید میکنه به شاهزاده که شما اینو نرین، فلانی اصلا آدم خوبی نیست و اینها. بعد که میرن که به حال یعنی به هدفش نمیرسه، تماس میگیره به اون شخص دعوت کننده و تیم علی نژاد خیلی فشار میاره و طرف هم زیر بار نمیده. اول بعد تماس میگیرن با منتور اون شخص که بهارا یا روابط دوستانه داشتن یا رو درواسی داشتن، دوباره فشار میارن و دست آخر اونا دیگه اینقدر تحت فشار قرار گرفتن اومدن به شاهزاده میگن که، یعنی حالا به تیم شاهزاده میگن که خب خانم علی نژاد اصرار داره که این هم باشه، این انقلاب نمیدونم زن زندگی آزادی و چرا منو دعوت نکردین، اونو دعوت کردید و اینها، میخواد خودشو به زور بچسبونه به اونجا. این طبیعتاً این فقط یک نمونه از کار بود. این برخلاف ضوابط اخلاقی هست. شما نمیتونید به یک نفر ادعا بکنید که ما توی همبستگی هستیم و اینجور حسادت به خرج بدی، زیراب بزنی و تماس بگیری با کسانی که این برنامه رو دعوت کردن که چرا اون رو دعوت کردی من رو دعوت نکردی اینها. یعنی هر جایی این اقدام انجام بشه به اصطلاح این همبستگی یا منشور اینا به هم میخوره. من خب میگم کار بسیار زشت و چیپی بوده و کلا متوجه شدم که مسیح علی نژاد خیلی جا خودش رو دعوت میکنه. یعنی فشار میارن، ایمیل میزنن، پیام میدن که شما باید منو بیارین. این لزومن چیز بدی نیست اگه به صورت فردی باشه، ولی اگه شما دستت گذاشتی روی دست کسان دیگه، رو میز نشستی جلوی هزار تا دوربین و بعد به طور کل مکرر میای این کارا رو انجام میدی، این کار بسیار زشتیه. هیچ کس این همچین چیزی نمیپذیره. ولی منشور فقط به خاطر این به هم نخورد. مسیح علی نژاد توی رفت آمدها و توی بالا سفرهایی که با هم دیگه بودن زبان زشتی داشته، میپریده، پرخاشگری میکرده، حالا عربده کشی میکرده و حالا من نمیدونم واقعا میتونم این چیزا رو بگم یا نه. آره عزیزم هر چی میخوای، فقط یه خواهشی که ازت دارم این که از افراد من عرض می‌ذارم، دارم فکر میکنم. آره یه لحظه من یه نکته رو بگم اگر لطف بکنه. یکی مثلا به عنوان مثال در مورد افرادی که دعوت شاهزاده رو دعوت کردن، اگر میدونم خیلی چیزها رو نمیتونی بگی به خاطر خب بحث‌های حقوقی که وجود داره، میدونم خیلی از مسائل رو نمیتونی بگی، یا اینکه یه سری از مسائلی که داره میگی من آگاه هم که در مورد چه کسی یا چه فردی داری صحبت می‌کنی، اما فرد و پس فرد میرن شکایت می‌کنن مسائل حقوقی اینجور چیزا پیشون، اما یه مقدار اگر بازتر صحبت بکنی واسه مخاطب خیلی بهتره. مثلا فرض دعوت کننده همون سوال اولی رو کامل جواب بدم، دارم میرم به اون سمت. آره بعد در مورد این پرخاشگری هم آیا به شاهزاده پرخاشگری داشته؟ ببینید من دارم اینجوری مطرح میکنم توی مسئله. ببین شاهزاده یه فرد بسیار مبادی آدابه، یه فردیه که پروتکل ها رعایت میکنه، نرم ها و هنجار ها رو رعایت میکنه و یه فرد بسیار آرامی هست. کسی هستن که توی خانوادهشون عزیزانشون رو از دست دادن، روی زبان واژگان اینها انجام میشه. تو یکی از چیزهایی که بوده، حالا من دارم فکر میکنم که بگم یا نگم، خانم علی نژاد به شدت پرخاشگری میکنه، هم به اول به همسر خودش و به فرد دیگه که اونجا نشسته بوده که شماها دارید برای ما کار میکنید، وقتی ما داریم حرف میزنیم همه تون ساکت بشید. یعنی میخوام بگم با پرخاشگری و عربده کشی بسیار بیادبانه ای این کار رو انجام میدادن. میخوام بگم که این چیزا یه چیز خیلی نرمی بوده که این رفتارهایی که میکرده اون چیزی نبوده که توی تلویزیون اون تصویر مهربانانه ای که میاد انجام میده. حالا شما مثلا فکر کنید که شاهزاده رضا پهلوی با این محبوبیت، با این به صلاح شناخته شدگی که داره، فرزند شاه چقدر در
حالا چه در مراوده با اطرافیان خودشون، مشاورین خودشون، تیم خودشون، زبان آرام، ملایم، نجیب، رفتارهایی که با وقار دارند، اصلا به این نوع عربده کشی و جار و جنجال و دعوا و جیغ زدن ها و اینا اصلا عادت ندارند. یعنی یک محیط کاملا از لحاظ روانی امنی هست برای خودشون و اطرافیانشون. کسی که این نوع رفتارا رو میکنه توی مراودات عادی، این نوع به صلاح جرزنی ها، نمیدونم تماس بگیریم زیرا به اونو بزنیم و جلوی دیگران حتی آدمای خودش رو تأخیر بکنه و نمیدونم به همسر خودش بپره و به اون میگه وقتی ما اینجا نشستیم شما حرف بزنید، پسرش جای مملکت هیچ وقت همچین حرفی نمیزنه. وقتی تو یه همچین آدمی هستی تا 5-6 سال پیش خودت و شوهر دعوت می‌شدید به مهمانی ظریف در سازمان ملل و روحانی اونها، این ادا اصولا چیه؟ یعنی اصلا قابل قبول نیست. حالا اون مسئله او باید کشته بشه هم خودش یک مسئله جدایی بوده که در یک جمع دیگه که 7-8 نفر نشسته بودند این حرف رو زده. من میخوام بگم که شما فکر کنید برای خانواده ای که منظورش از او کی بوده؟ نمیدونم، یک نفر بوده. نمیدونی یا نمیتونی بگی؟ یکی از اطرافیانش آزاده بوده. آها، یکی از اطرافیانش آزاده. بله. یعنی دقیقا واژه همین بوده، او باید کشته بشه. یعنی بله. اون باید کشته بشه. یه نکته دیگه هم لابلای صحبتات، اگر هیچ وقت با یه خانواده ای که عزیز از دست داده، اون هم به اون ترتیب، شما اینجوری نباید صحبت بکنید. یعنی من میخوام بگم که پرخاشگری، عربده کشی و نکات منفی شخصیتی، یعنی من میخوام بگم که این اختلافات یه بخشیش یک اختلافات فکری عقیدتی و اینکه چجوری منشور باید میبوده بوده، یه بخشی از این مسئله این حالت، حالا ما تو مازندرانی میگیم جوکی بازی، یعنی این خودش میفهمه جوکی یعنی چی، چه میدونم چادر به کمر بستن و درگیری و بددهنی و بداخلاقی و این جور چیزا اصلا وجود نداره در بین شاهزاده و تیمش. کسی جرأت همچین کارایی رو نداره. پروتکل وجود داره. اینا اصلا میگم این چیزا رو رعایت نمی کردن و دلیل، من فکر میکنم حالا شاهزاده از لحاظ شخصی این نکات منفی شخصیتی رو بخشیده باشه. خب یعنی وقتی که طرف تماس گرفته با نمیدونم فلانجا که اون رو دعوت کردی منو نکردی، این به اصطلاح منشور به همبستگی ادامه داشته، ولی اختلاف وقتی ادامه پیدا نکرده، جایی که احساس میکنم شاهزاده خودش رو کشیده کنار، اون قولی داده بوده که به مردم داده که این باید یک اتوبوس مجانی باشه، اونا میگفتن الا و بلا کسی نباید بیاد. حالا چرا من دو تا توییتو زدم؟ یک مقدمه خیلی طولانی، خلاصه سوال جواب بدم. لحظه قبل از اینکه سوال جا این سوال گویا بگو حالا منشور به هم میخوره. خب طبیعتا شاهزاده هیچ وقت اون آدمی نیست، در حدش نیستش که بیاد حرف بزنه نمیدونم مسیح علی نژاد فلان کارو کرده یا نمیدونم حامد اسماعیلو فلان کرده، اصلا واقعا بالاتر از این چیزا هست. یعنی توی منشور هم یک نگاه پدرانه داشته. حالا من الان بگم میگن وای این چقدر داره چاپلوسی میکنه و نمیدونم فلان میکنه، واقعیته. این یک نگاه پدرانه داشته، چک و چونه بزن و نمیدونم دلالی بکنه و سهم بخواد و نمیدونم اینا نیست. این نیست، این شخصیت مخصوصا نسبت هموطنانش نیست. حتی هموطنانی که میان بد و بیرا میگن و زیراب میزنن و اینا، این نسبت به این خانواده، نسبت به هموطنانشون به سر یک نگاه دلسوزانه داشتن. بعد حالا منشور به هم میخوره، میان توی تلویزیون هم مسیح علی نژاد و هم حامد اسماعیلی میگن که دلیل شکست این منشور شاهزاده و طرفداران افراطی اینها بودن. نه خیر، دلیل شکست منشور توهم شما برای تصاحب قدرت و موقعیت سیاسی خودتون بود. اولا اینکه هیچ کس اضافه نکردین، دروغ اول. دوم این که شما هیچ گونه مشروعیت و پایگاه اجتماعی در داخل ایران نداشتید. یعنی همه اونا رو جمع می‌کردیم، شاهزاده 10 برابر از اینا بیشتر طرفدار داشته. ما کسی رو ندیدیم تو ایران بگه که مثلا ببین ما یه چیزی داریم به اسم طرفی که من طرفدار شاهزادم، من پادشاهی خواهم. ولی تو ایران کسی رو نمی‌تونه پیدا بکنه بگه که
دود علی مثلا حامد اسماعیلیون یا علی نژاد، یعنی اینا بیس آف سپورت و پایگاه اجتماعی در داخل ندارن، سلبریتی هستن. خب شما که یک همچین وضعیتی دارید چرا میاین اینقدر به صلاح به قول مازن درانی عین و قد میتراشید؟ چرا اینقدر میاین اینکه آقا کسی اضافه نشه؟ شما رو کی اضافه کرده؟ شما با چه مشروعیتی اضافه شدید؟ میان جلوی تلویزیون دروغ میگن و کازکوسه ها رو سر شاهزاده خالی میکنن. این یک کار زشتی که انجام دادن. یک کار زشت دیگه که باعث شد که من اون توییت رو بنویسم، خلاصه دارم به سوال جواب میدن، اومدن گفتگو کردن با یک روزنامه‌نگار بسیار بدنام، سابقا کمونیست که حاضره که واقعا با همه جا کار بکنه و با همه، یعنی هر جا پول بدن باش کار میکنه و سالها از نایاک طرفداری کرده، فرد بدنامی هست به اسم آقای آرش عزیزی. یک مقاله می نویسن به برای شورای آتلانتیک به زبان انگلیسی، یعنی به طور رسمی توی اون مقاله میگن که آرش عزیزی می نویسه که، یعنی کوت رسمی گرفته از علی نژاد و اسماعیلیون که مثلا منشور چرا شکست خورده. اونها دوباره میان این اطلاعات دروغ رو به آرش عزیزی میدن. البته خب یک اونم از اول خودش قصد داشته که یک مقاله یک طرفه، گزارش یک طرفه و دروغ بنویسه، اصلا نظر اونوری رو نپرسید، شما برید تو مقاله رو بخونید. دوباره همین واژگان فاشیستند و نمیدونم چی هستند و اینا کازکوزه رو خالی کنن. هر جا که دوباره نشستن شروع کردن، چون من جمعهای مختلفی تو تی سی میرم به طور مرتب، جلسات اینور اونور هستم، میدیدم که اینا دارن پشت سر دوباره حرف میزنن. من مشخصا به علی نژاد گفتم که اگر درباره منشور حرف بزنی این دروغ ها رو تکرار بکنی، با آرش عزیزی دادن، به صدا آمریکا دادن، اگه اشتباه نکنم توی چیزای اروپایی هم یکی دو تا مطلب در اومده که کد دادن، فکر کنم آلمانی بوده، اونو دقیق یادم نیست. و گفتم اگه درباره این منشور دروغ بگی، من هم میام همه آدمایی که تو رو میشناسن به زبان انگلیسی به اونا میگم که چه گذشت و شما چی کار کردی، آیا این مسئله باعث میشه بچه‌ها بگن آه اون به فعالیتش ادامه میده، به این چیزا اهمیتی نمیده. والا من یه توییت زدم 400,000 بار دیده شده، فردا پس فرداش براش یه روز همبستگی رو انداختن، یعنی اومدن همه رو گفتن که بیا با مسیح همبستگی بکنیم. منی که مثلا کل فالوورها مثلا 8K هست، 400,000 بار دیدن با یه توییت خیلی ساده. و من خب سالها ممو نویس و گزارش بنویس بودم برای وزارت خارجه و دولت و مجلس نمایندگان و اینها. کاری که من میتونم بکنم اینه که من نه آدمی هستم که دروغ بگم، نه کدای اخلاقی رو زیر پا میذارم، نه به صرف این که فقط به خاطر منشور با مسیح علی‌نژاد اختلاف نظر دارم بیام مثلا راجع به فعالیت‌های دیگه‌اش تو سرش بزنم. اصلا آدم اینجوری نیستم. اگه کار خوب کرده میگم کار خوب کرده، همون که بارها گفتم، توییتام هم هست. ولی مشخصا گفتم که درباره منشور بیاد حرف بزنه و اینو ادامه بده، من از لحاظ اخلاقی خودم رو تکلیف بر خودم میدونم که بیام این مسئله رو بگم، چون شاهزاده که حرف نمیزنه، تیمش که حرف نمیزنه. خب حالا من چون به واسطه اینکه تو دی سی دارم زندگی میکنم، یه سری چیزایی رو دیدم و شنیدم، این درست نیست که من نیام حرف بزنم، از طرف شاهزاده و تیمش هم حرف نمیزنم، خودم دارم حرف میزنم. باید بگم واقعیت چی بوده و شما چیکار کردید؟ این فحاشی ها و این به اصطلاح کد آف کانداکت رو میذارین زیر پا میذارید، تهدید میکنید او باید کشته بشه و چه میدونم تلفن بزنید این برون. و میگم فقط اینا یک مورد از این آنتیک هایی که اینا انجام دادن. خب یه لحظه من چند تا نکته رو نبی جان بگم در اون شما انجام بدین، من میام مینویسم، شاید خصوصی هم باشه، میگم میخوام شما چیکار کردید به زبان انگلیسی. حالا بعضیا بگن که این کارساز نیست، این که با یه توییتمون که چیز بوده همبستگی رو انداختن. حالا اینا خب یه لحظه چند دقیقه نبی جان، واسه من چند جان
فکر می‌کنم سوال اول تو جواب دادم. آره، بالاخره سوال اولمو جواب دادی. چند تا نکته رو بگم. این فضا برای مسیح علی نژاد، حامد اسماعیلیون، آرش عزیزی و دیگرانی که اسمشون در این برنامه اومد هست که بیان از خودشون دفاع کنن، اگر صحبتی دارن، اگر دفاعی دارن، اگر اسناد و مدارکی دارند بدن. هم من هم مجله تصویر سینما رکس این حق رو برای اونها قائل هستیم که بیان صحبت بکنن. اگرم خواستن برن شکایت کنن، برن شکایت کنن، من به شخص مشکلی ندارم. اونها پول دارن، من رو دارم. ببینم جان، اگه میتونید لینک مذهب آرش عزیزی رو اصلا بذار. حتما داخل کپشن میذارم. اگر بذاری من صحبتام تموم بشه خیلی خوب میشه نوید، خیلی خوب میشه. آره، بعد اونها داشتم اینو میگفتم که اگر بخوان میتونن برن شکایت بکنن. اونا پول دارن، من رو دارم. ببینم پول اونا بیشتره یا روی من بیشتره. نکته دوم در مورد اون کسی که مسیح علی نژاد خواهان مرگ شده، اینو با صراحت میگم، این رو با صدای بلند میگم، تا زمانی که من قلم دارم، صدا دارم و رگ گردنی دارم که برای ایران و هموطنانم فداش میکنم، تو که هیچی، صد تا مثل تو هم نمیتونن آرزوی مرگ اون شخص رو داشته باشند، مگر اینکه من و امثال من دیگه نباشیم. نکته سومی که میخواستم بگم، کسی که به همسر خودش پرخاشگری بکنه و تحقیر بکنه همسر خودش، یعنی کامبیز رو تحقیر بکنه، دیگه مشخصه که چگونه است. در برنامه قبلی هم که ساختم نسبت به نحوه رفتارش با آدم های اطرافش، این خانم کوثر فاملش آدم رفت، یکی از آسیب دیدگان چشمی بود که داخل نشست مونیخ باش اون رفتار رو داشت و اونم اشاره کردم که چه رفتار کریه، ناپسند و زننده ای داشت. چند تا سوال دیگه از نوید محبی دارم. نوید، این سری یه سری مسائل، حالا نوید نمیتونه بگه، یه سری از چیزها و اطلاعات هست که من میدونم و نمیتونم بگم به خاطر شرایطی که میتونه بعدش به وجود بیاد و حمله هایی که میتونه بشه، ولی خب یه روزی من حتما خواهم گفت. اگرم الان نمیگم به خاطر سانسور یا خود سانسوری نیست، بنا به دلایلی است که نمیگم. بعد نکته بعد، چند تا سوال ازت دارم. نقش کامبیز، همین همسرش که مورد تحقیر مسیح علی نژاد قرار میگیره، پرخاشگری بهش میکنه، تحقیرش میکنه و این گونه باش رفتار میکنه، داخل عوام فریبی هایی که داره میکنه چقدر آیا سهمی داره، یا اینکه تمام پلیدی و این جور چیزها زیر سر خود مسیح علی نژاد؟ بفرمایید. ببین، حالا من چند تا برخوردهایی که داشتم احساس میکنم که قد اشتباه باشه، یعنی خیلی جدی نگیرید این حرفمو. کسی که تاثیر داشته که مسیح علی نژاد دیگه خودشو خیلی بالا بدونه، مثلا جایگاهشو بالا ببره، تو رئیس جمهور آینده ایران هستی و اینها، یا جلوی جمعهای دیگه مثلا این حرف به زبون آورده، خود اتفاقا کامبیز بوده و نقش مثبتی نداشته و خیلی توی غلو کردن کارهای مسیح مثلا بارها شنیده شده، اومدن گفتن که توی مهمونی‌های مختلف کامبیز اومده زیرا به شاهزاده رو زده، یا گفتن که مثلا شاهزاده رو این توی مرده هیچی نیست، بیاید مثلا رو مسیح به سر رو اون سرمایه گذاری بکنید و اینا. این بارها این حرفا رو زده، نمیدونم اسکرین شات اومده توی نمیدونم واتساپ و ماتساپ و این ورم پر یه فایل خیلی بزرگی برای من اومده، بعد تو جمع‌های مختلف اینو بارها گفته. یه چیزی که من خودم مواجه شدم، ما وقتی که رفتیم توی لیتوانیا با هم دیگه 5 نفر بودیم، فکر کنم چند ماه قبل از این منشور. کیا بودید 5 نفر؟ من بودم، مسیح بود، همسرش بود، این کسی که برای مسیح کار میگرد اسمش یادم رفت، آقای کشتیگیره؟ آره، اسمش رو یادم رفته منم. خب این 4 نفر و یه وکیل ایرانی از کانادا و یه خانم دیگه که اونم اسمش رو نمیخوام بیارم. اوکی، این شد 6 نفر. خانم هم میدونم که اوکی حل. خب نگاه کنید. خب حالا تو اونجا ما رفتیم توی لیتوانیا، از جسیکی که رسیدیم از هتل که اومدیم پایین، یکی از اولین مکالماتی که شاید بگم اولین برخوردم نبود، ولی برخورده قبلی هم که داشتیم خیلی کوتاه و سلام علیک و دوتا کلمه رد و بدل شده باشه، اولین حرفی که به من زد اینه که مشخ یادم نمیره، شکم شدم. ما 500 تا استارلینک به ایران فرستادیم، رضا پهلوی چی کار کرده؟ کاری میکنه اصلا؟
یعنی این برخورد همسر مسیح بوده با من. حالا بعدا متوجه شدم که من هم کسی چیزی نگفتم. بعدا متوجه شدم که این 500 استالینگ هم یه خانم ایرانی کردی. بله اون داخل توییتر هم بچه ها کف توییتر رو بردنش بالا و در مورد این موضوع پرداختن. نیا کن سال و اینا الان مثلا گفتن اینجوری. یعنی من میخوام بگم که برخورد اول من با چیز این بوده، با کامبیز، یعنی اومده یه همچین دروغی گفته. بعد هم به اون خانمه آقای سردار آزمون زنگ میزنه که سردار آزمون بوده. نه سردار آزمون که این فوتبالیست است. نه یه سرداری داشت اسم فامیلش منم یادم رفته. بله آره. بعد این سردار زنگ میزنه به اون خانمه که آره تو این کار رو میکنی جان آدم ها رو به خطر رو میندازی. نه خیر، به خاطر اینکه مسئله روش و اینا، چون این ور اونور نشستن گفتن ما تو ایران 500 تا استالینگ فرستادیم که اینا نفرستادن، خب خجالت کشیدن دیگه. خانمه اومده توییت کرده، حالا طرفدار ما هم نیستش که مثلا بگیم که حالا ما بهش گفتیم، خیلی مخالفم هست. به اون خانم فشار آوردن که توییت تو بردار و نمیدونم تو داری جان آدم ها رو به خطر میدازی و اینها. خانم تو واشنگتن هم هست. خب من دو تا سوال دیگه ازت دارم. خب چون 10 دقیقه دیگه بیشتر وقت برنامه نیست، حالا واسه روزهای آینده میتونیم دوباره یک قرار دیگر بگذاریم و واکنش ها رو نگاه بکنم، سوالاتی که مردم درباره آدم ها حرف بزنم. دوستان راجع به حوزه هایی که تخصص، آره اتفاقا میخوام وارد همون حوزه تخصصت بشم. اصرار کردی قبول کردم. آقا دیگه از ابتدا یه سوال ازت پرسیدم 40 دقیقه پاسخ دادی. بذار الان دو تا سوال ازت دارم که میتونه شروع کننده مصاحبه بعدیمون باشه، یعنی میتونیم واسه چند روز آینده یک بحث دیگه بذاریم که در مورد نقش امریکا در سیاست هایی که امریکا برای جمهوری اسلامی داره مصاحبه مفصلی میخوام باهات داشته باشم، چون میدونم حوزه تخصصت اما داخل این 10 دقیقه نمیگنجه. دو تا سوال ازت میپرسم و موضوع مصاحبه بعدی رو میذاریم بر سیاست های امریکا در مقابل جمهوری اسلامی. سوال اولی که ازت دارم، چطور شد که چرا به نظرت که اینها بعد از اینکه شاهزاده رضا پهلوی از منشور اومد بیرون دیگه نتونستن ادامه بدند؟ مگر نمیگن که آقا ما مدعی نیستید که داخل ایران صدا دارید؟ مگر مدعی نیستید که نمایندگی زنان ایران هستید؟ هرچند که زنان ایران در 24 ساعت گذشته این صحبت چرندی که مسیح النژاد در مونیخ کرده اومدن در سوشال مدیا واکنششون دادن، قشنگ پشت دستی تو دهن مسیح النژاد زدن که آقا تو بیخود میکنی، کی گفته تو صدای ما هستی؟ تو حداقل کاری که میتونی بکنی اینه که صدای خودت باشی، یا اینکه بری فحاشی به شوهرت بکنی، شخصیت کامبیز فروهر رو تحقیر بکنی، نمیدونم اونجوری کنفش بکنی تو جمع. اصلا کامبیز فروهر هم تفلیه ها، گناه داره که میذاره همچی شخصی دیگه. به هر حال نمیدونم دیگه، حتما دوست داره همچی رفتاری باش بشه. من حالا چیزی بگم، من واقعا هیچ نوع آرزوی بدی در مورد مسیح و همسرش و اینا ندارم. منم آرزویی نکردم. تا زمانی که هر کس حد خودش رو بدونه کار بکنه برای ایران، من میگم دستتون درد نکنه. انتقاداتی که من به مسیح علی‌نژاد وارد کردم مشخصا راجع به چیزایی بودی که دیدم توی راجع به منشور. خب حالا میگه نماینده مردم ایران هستم، لاقل نماینده کسانی که باش در ارتباط هستن هست. حالا دیگه به هر حال داخل یک جامعه 90 میلیون نفری احتمالاً 1000 نفری یا چند، سوالی که کردی حالا جواب بدم. فقط تایم رو داشته باش، 10 دقیقه بیشتر وقت ندارم واسه این سوالی هستش که برای ما هم وجود داره. چرا بعد از اینکه شاهزاده رضا پهلوی از این منشور اومده بیرون، شما به این اتحاد و همبستگی ادامه ندادید و به جاش تصمیم گرفتید که در شبکه‌های اجتماعی به آدماتون رو بفرستید فحاشی بکنن و رو، یعنی بعد از نزدیک فکر کنم الان سالگرد اون منشور باشه، یک سال گذشته، اینا هنوز دارن شکوه و شکایت و وای چه چیز خوبی بود از دست رفت و اینا دارن انجام میدن، شما چرا ادامه ندادید؟ این یه سوالی که رسانه‌های فارسی زبان، خبرنگارای مخصوصا رسانه‌های جریان نسلی فارسی، وقتی که اینا میرن مصاحبه میکنن باید بپرسن که چرا ادامه ندادید. برای من واضحه، به خاطر اینکه خودشون میدونستن که بدون شاهزاده رضا پهلوی هیچ گونه مشروعیتی در داخل کشور نداشتن، فقط میخواستن از مشروعیت شاهزاده استفاده بکنن، از اسمش استفاده بکنن، ولی تاثیرات فکری و به اصطلاح جریانیش توی این مسئله منشور نیاد. اوکی، نکته پایانی اگر چیزی داری خیلی کوتاه در حد 2 دقیقه اگه چیزی داری بگو، اگه نه برنامه رو جمع بکنم. حالا من چیزی به صورت کلی، حالا مثلا میگیم که شما با این ایده به قول خمینی یده واحده، نمیدونم همه دستای واحد، همه با هم کار بکنن، همه با هم مخالف هستین، به چه ایده ای رو حمایت میکنین؟
من فکر میکنم که ادغام کردن افرادی که از لحاظ فکری دارای اختلافات بنیادین هستند اشتباه هست. هر کسی میتونه اگر واقعا پایگاه اجتماعی در داخل کشور دارند ارتباط برقرار کنه با بیس حامیان خودش در داخل کشور، با اونها کار بکنه، به جای اینکه بیان با نیروهای مختلف اپوزیسیون با هم دیگه بپرن، هر کس کار خودش رو با اون مردم خودش پیش ببره و لااقل این نیروها میتونن سر یه چیزای توافقات نانوشته ای داشته باشن که آقا جان ما به هم دیگه نپریم، ولی هر کس بیاد کار جداگانه بکنه و این به نظر من جواب میده. ولی این که مثلا یک فردی که میگه که حالا ما زورمون نمیرسه به استقلال، بیایم مسئله خودمختاری و اینها رو فدرالیسم رو پیش بکشیم، حالا تا اونجا رسیدیم بقیه‌اش هم میریم، یه فردی مثل من هرگز و هرگز نمیتونه با اون تو یک جریان باشه. ما چی میگم، ما دشمنی داریم با هم دیگه، نمیتونیم با این مسئله کار بکنیم. وقتی علنا میگه ما زورمون نمیرسه به استقلال، یعنی دلمون میخواد ولی زورمون نمیرسه، خب کار کردن با اینا چه معنی میده؟ الکی بخواین همه رو بچپونین تو یه جا با هم دیگه کار بکنن، هر کس با نیروی خودش کار بکنه، هر کس با به اصطلاح کسانی که حامیش هستن در داخل ایران، خارج از کشور کار بکنه و سعی بکنه که به اصطلاح دستی باشه مثل کشتی بگل نشسته یا اون ماشینای پیکاری که بوده تو ایران به اصطلاح می‌خواستن روشن کنن نمی‌شده، هر کس بعد هول می‌داده، هر کس می‌تونه دستی باشه به سمت اون ماشین که اون ماشین دوباره روشن بشه، حرکت بکنه، بدون اینکه لزوماً همه رو بچپونیم به یه جا. خب در تایید صحبت نوید اینو عرض بکنم که یعنی چکیده صحبت پایانی نوید این بود با توجه به عدم محبوبیتی که مسیح علی‌نژاد حامد اسماعیلیون، عبدالله معتدی و دیگران در ایران دارن، آقا کل صحبتش، چکیدش، تعریفش، حالا به زبون خودم این بود آقا شما بشینید یه قل دو قل بازی بکنید با همون چند نفری که اطرافتون هستن تا ملت ایران و شاهزاده رضا پهلوی انقلاب ملی ایرانیان رو رقم بزنن. سه تا نکته پایانی دارم. نکته اول، باز هم تاکید می‌کنم تک تک افرادی که نامشون در این برنامه اومد، این حق و این فضا براشون مهیا هست که بیان در برنامه از خودشون دفاع کنن اگر سند و مدرکی دارن، یا اینکه اگر بخوان با نوید محبی مناظره‌ای داشته باشن این فضا براشون هست، یا حتی بخوان با خود من مناظره داشته باشن، من شدیداً استقبال میکنم از اینکه بیان مناظره کنن، خیلی خوشحال میشم از اینکه بخوان بیان با من که خیلی سریع و رک و رادیکال صحبت میکنم بیان وارد مناظره بشن، اون موقع اون چیزهایی رو هم که میدونم و تا الان نگفتم رو هم خواهم گفت. چرا؟ چون که دیگه روبروی خودشون هستم در نتیجه، و باز هم میگم اگر خواستم میتونم برن شکایت کنن، اونا پول دارن، من رو دارم ببینم پول اونا بیشتره یا روی من بیشتره در اینجور مسائل. نکته بعدی که دارم اینه که ای کاش واقعا، بارها به کرات در برنامه‌های مختلف گفتم، الان نوید هم بهش اشاره کرد، ای کاش هر کس اندازه جایگاه و حد خودش رو بدونه. من یک روزنامه نویسم و تا آخر عمرم قراره یک روزنامه نویس باقی بمونم، یک کمپیندار، یک کمپیندار، یک موزیسیانی که نمیدونم تا دیروز با مجوز وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی داشته کار می‌کرده و نمیدونه آزادی یعنی چی، تا آخر عمرش هم نخواهد دونست آزادی یعنی چی. چرا؟ چون داخل یک فضای بسته رشد کرده. این رو گفتم که بگم آقا کسی که جلوی ظریف خمورست شده و نون اصلاح طلب ها رو خورده تا آخر عمر همون سمت خواهد موند، و کسی که خواهان یک پارچگی ایران نیست، کسانی که اتحاد ایران رو، ایرانیان رو نمیخوان، کسانی که خواهان تجزیه کشور عزیزمون ایران هستن، من و هیچ ملیگرای دیگری باهاشون نه اتحادی میتونیم داشته باشیم نه اتحادی خواهیم داشت. اتحاد ما با خاک کشورمون، اتحاد ما با پرچم ملی ایران و اتحاد ما با فرهنگ و زبان فارسی است. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است.